دوست داری این گرافیتی جذاب و با حال یاد بگیری تو 3 سوت درستش کنی؟ اگه از این ترفند خوشت اومده پس با ادامه آموزش با من همراه باش. خب من اینجا 2 تا عکس دارم که میخوام با همدیگه ترکیبشون کنم و اون افکت جذاب که دیدی رو بسازم. این عکس دوم رو با استفاده از ابزار موو میکشم میارم روی این یکی تصویر، زومش رو کم میکنم، دقیقا جایگذاریش میکنم جایی که میخوام. خب با استفاده از منوی سلکت سابجکت رو میزنم تا سوژم انتخاب بشه. از این قسمت یه ماسک ایجاد میکنم براش، یه مقداری میبرمش این بالا چون دیوار من حاشیه داره، یا میتونید با استفاده از ابزار کراپش کنید. یه مقداری سوژه رو کوچیک‌ترش میکنه. با استفاده از ادجاستمنت پوسترایز و لول 4 این گزینه رو فعال میکنم تا به این شکل در بیاد. ادجاستمنت هیو سچوریشن رو باز میکنیم و سچوریشنش رو روی 0 قرار میدیم و این گزینه رو فعال میکنیم که فقط روی این لایه‌مون تاثیرش رو بذاره. روی سامنیل لایه‌مون کلیک میکنیم، از این قسمت بلندینگ آپشن رو باز میکنیم، کلید آلت رو نگه میداریم و اینها رو به این سمت میکشونیم. اوکی کنید، لایه ها رو انتخاب کنید، یک گروه ایجاد کنید، از گروهتون یک کپی بگیرید، گروه دوم رو روی حالت اسکرین قرار بدید و اپاسیتیش رو مقداری کم بکنید تا به این شکل خروجی بگیرید. خب اینم از نتیجه کار. امیدوارم که از اون لذت برده باشید. اگه ویدیو رو دوست داشتی کانال ما رو حتما سابسکرایب بکن، ویدیو رو لایک بکن و یه کامنت هم برامون بذار تا هر روز یه ترفند جدید از فتوشاپ رو ببینیم. ویدیوهای دیگه چنل ما رو هم حتما ببینید. ممنونم از نگاهتون.